ما با این فرهنگ چند هزار ساله خودمون امروز یکی از موفقیت‌های درخشانی را اینجا مطرح می‌کنیم که در دوران تاریخمون به طور انگشت شمار صفحات زرین تاریخ ما نشان میده. این است اونچه در آغاز در نیت بلند پیشگامان نهضت مشروطیت بود که متاسفانه در آن دوران نتوانستند به نتایج آن دست یابند و میکوشیم تا با اتکا به سنت‌های ملی و دینی و فرهنگی خود به سرعت و با تلاش‌های سازنده به سوی تمدن بزرگ که جامعه امروز و فردای ما در انتظار آن است گام برداریم. به سبک امروز فکر بکنیم و سعی کنیم کشاورزیمون کشاورزی امروزی بشه. همه این کارها را برای ایرانی به دست خود ایرانی انجام بدیم. اگر هنرستان داره وزارت آموزش پرورش، این باید سعی کنه، نمیخوام بگم اینایی که الان میده بیرون آدمای متخصصی هستن، اما اونا تکنسیانن. اون کارگر را باید کارخونه ها تربیت بکنن. این موفقیت بزرگ را به شاهنشاه عظیم، به دولت جناب آقای هویدا، به مجلس شورای ملی و به ملت ایران تبریک میگم. با عرض تشکرات ملت ایران به پیشگاه مبارک اعلیحضرت امامی شاهنشاه عالی‌عامر نسبت به این پیشنهاد نظری نیست. به این پیشنهاد رأی میگیریم. خانم آقایون که موافقن خواهش میکنم. این تصمیم قانونی مجلس شورای ملی به اتفاق آرا تصویب شد. خانم ها، آقایان، محتاج به یادآوری نیست که سردودمان بزرگ خاندان پهلوی هنگامی زمام امور کشور را به دست با کفایت خود گرفت که ایران عزیز در گردابی محیط از نابسامانی و آشفتگی فرو رفته و هر لحظه فروتر می رفت. از یک سو رقابت سیاست‌های خارجی با استفاده از ناتوانی حکومت‌های وقت هر روز به صورتی دیگر نمودار می‌شد و از سوی دیگر فقر و نادانی توده‌های مردم و زورگویی و تعدی معدودی زورمندان داخلی که در راه حفظ منافع نامشروع خود به هر گونه پستی و دناعت تن در داده و حیثیت و اعتبار ملی را به بهایی سخت ارزان به بیگانگان می‌فروختند، شیرازه امور را چنان از هم گسیخته بود که میهن پرستان پاکدل را با یأس و ناامیدی به کنج انزوا کشیده و تماشاگر صحنه نابودی و فنای استقلال ایران ساخته بود و در برابر آن آشوبگران و فتنه انگیزان مجالی وسیع یافته بودند تا بی هیچ گونه بیم و هراسی راهها را برای ارضای مطامع خود و حتم بنیان ملیت و قومیت ایرانی هموار سازند. در این میان آنچه برای ملت ایران باقی مانده بود بی سر و سامانی و ویرانی و آشفتگی و وامهای سنگین خارجی بود که قسمت اعظم آن در راه تأمین منافع بی‌رویه و دور از انصاف و عقل و منطق عده‌ای معدود به مصرف می‌رسید و از سوی دیگر خزانه تهی که قادر نبود حتی مختصر ممر گذران زندگی معدودی از کارکنان دولت را تأمین کند و به موازات آن که در آن از هر سو نغمه‌ای مخالف برمیخاست و هر متنفذی که تکیه بر جای داشت علم طغیان و خودسری برمیافراشت و تیشه به ریشه استقلال ملی میزد. اینها مسائلی نیست که هنوز کاملا به سینه تاریخ سپرده شده باشد، بلکه هستند در میان ما کسانی که به چشم خود شاهد این ماجرا بودند و آنچه را دیدند خود به یاد دارند و به آسانی میتوانند امروز را با اون روز مقایسه کنند. در چنین هنگامی سردار بزرگ تاریخ ایران اعلیحضرت رضا شاه کبیر قیام کرد
پیامی که بیشک متکی به تأییدات الهی بود، پیامی که به خواست خداوند یک بار دیگر کشور ما را از نابودی و زوال حتمی نجات بخشید، پیامی که توانست به نیروی اراده اعلی حضرت رضا شاه کبیر و با پشتیبانی ملت ایران در مدتی کوتاه راهی دراز در طریق بسط معدلت و تأمین منافع ملت و بنیانگذاری ایرانی قوی و آباد بپیماید. اون شاهنشاه بزرگ در طی 16 سال دوران سلطنت پربرکت خود توفیق یافت از چنان کشوری در هم ریخته و آشفته، ملتی توانا و نیرومند و متکی به مبانی وحدت ملی به وجود آورد و بساط خودکامگی و گردنکشی ها را در نوردد و دست اجانب را از دخالت در امور داخلی ایران که تا اون هنگام به صورت سنتی دیرین معمول بود کوتاه کند. متاسفانه پیش آمد جنگ جهانی دوم به اون رادمرد بزرگ فرصت نداد تا نیات بلند خود را چنان که در اندیشه تابناک خویش داشت به انجام برساند. ما همه روزهای تیروتایی را که اجانب از هر جانب بی هیچ علتی به کشور ما تاخته و آشوب و نابسامانی را با خود به همراه آورده بودند به خاطر داریم، تا جایی که اجانب با همکاری ایادی خود خواستند آذربایجان یعنی سر ایران را از پیکران جدا کنند و این قدرت و اراده شاهنشاه ایران متکی به نیروی پایداری ملی و تأییدات الهی بود که نگذاشت بداندیشان به مقصود برسند. نظیر این مشکلات موانع که پیاپی رخ میداد، عزم و اراده شاهنشاه ایران را در تحقق آمال ملی هر روز پیش استوارتر و راسختر می ساخت و همچنان با استقامت و پایداری راه خود را در مسیر سعادت ملت ایران می پیمودند و با درایت و ابتکار ملت خیش را به سوی آینده‌ای سعادت بخش و کشوری آزاد و آباد هدایت می فرمودند تا سرانجام در 6 بهمن ماه 1341 اصول ششگانه انقلاب شاه و ملت را به ابتکار خود طرح‌ریزی فرموده و به تصویب ملی رسانیدند و در طی 13 سال دوران انقلاب با توجه به مقتضیات زمان به تدریج اصول دیگر به آن افزوده شد و اینک به 17 اصل رسیده است. اصولی که ضامن سعادت و رفاه اجتماعی و برخورداری همه افراد جامعه به طور یکسان از مواهب زندگانی امروزی است. اصولی که کشور ما را با سرعت شتابی بیمانند به سوی تمدنی بزرگ چنان که در اندیشه بلند رهبر خردمند ماست پیش میبرد. اصولی که عدالت اجتماعی و اقتصادی را در کشور ما بر مبنای تساوی همه افراد در برابر قانون تضمین میکند. انقلاب شاه و ملت به همه افراد کشور ما امکان داد که با جهشی بی سابقه و با برخورداری از همه امکانات و فرصتها در سازندگی ایرانی نو سهمی ارزنده داشته باشند. این انقلاب نیروی ملی را در کشور ما چنان بسیط کرد که تمامی افراد ملت در اجرای هدفهای مقدس آن رهبر بزرگ خود را از صمیم قلب یاری کردند. این وحدت کلمه و یک پارچگی که در تاریخ کشور ما هرگز نظیر نداشته است به رهبر بزرگ ایران فرصت داد تا مبارزات پیگیر خود را در جهت تأمین هرچه بیشتر منافع ملت ایران بی وقفه و درنگ و با سرعت شتاب ادامه دهند. ثروت‌های ملی را که به غارت بیگانگان میرفت به ملت بازگرداند و آن را در جهت تأمین منافع کشور به کار اندازند و با اتخاذ سیاست مستقل ملی میهن ما را در جهان امروز از موقع و مرتبتی برازنده برخوردار سازند. کشوری را که روزی نیازمند کمک دیگران بود در فاصله کوتاهی از زمان به مقام کشوری کمک دهنده برساند. استقلال اقتصادی کشور را از نظر صنعتی چنان طرح‌ریزی کنند که در آینده نزدیک نه تنها بتواند
نیاز خود را با توجه به پیشرفت‌های جهان امروزی تدارک کند، بلکه صادر کننده کالاهای صنعتی نیز باشد و به موازات آن از نظر کشاورزی نیز با از میان بردن روش‌های کهنه و قدیمی و به کار بستن شیوه‌های جدید از میزان نیازمندی کشور به تولیدات کشورهای دیگر بکاهد و به تدریج این نیاز را از بین ببرد. انقلاب شاه و ملت تحرکی عظیم از نظر اخلاقی و فرهنگی و آموزشی و اجتماعی در کشور ما به وجود آورد که در تاریخ ایران هرگز نظیر نداشته است و آثار ارزنده آن در زندگانی امروزی ما به طوری واضح و عیان است که محتاج به بیان نیست. تنها یک مقایسه دقیق در وضع کشور و ملت ایران از هنگام زمامداری اعلیحضرت رضا شاه کبیر تا امروز و نگرشی به دورنمای فردای کشور برای ملت ایران و به خصوص برای تمام کسانی که از آغاز تا کنون در جریان این تحول شگرف قرار داشته‌اند می‌تواند روشنگر عظمت و واقعیت و اصالت دوران 50 ساله سلطنت پر افتخار دودمان پهلوی باشد. از خداوند متعال توفیق می‌خواهیم که شکران این نعمت را چنان که واجب است بگزاریم تا این نعمت پیوسته بر ما افزون شود و این منبع خیر و سعادت و برکت برای ملت ایران جاوید و پایدار بماند. تشکر.